دوستای خوبم. امروز میخوام بال مرغ کبابی رو درست کنم. خب اینم از مواد اولیه که همشون دیگه آمادن. بریم که کار شروع کنیم. خب اینم بال مرغ که حالا هر اندازه که دوست دارین. من اینجا تقریبا 600-700 گرم بال مرغ آماده کردم. خب اینجا من یه دونه پیاز و چند تا سیر خرد میکنم، یه دونه هم فلفل دلمه‌ای بسه. از این فلفلای تندن، دلخواه اگر دوست داشتین میتونیم بریزیم. یه مقدار نمک، تقریبا یه قاشق چایخوری پودر زنجبیل، یه قاشق سوپخوری سس مایونز، یه قاشق سوپخوری سس خردل. بعدش هم که دیگه فلفل سیاه، یه قاشق سوپخوری هم روغن زیتون، رزماری تازه هم چند تا برمی‌ریزیم. خب مواد آماده است. میذارم 2-3 ساعتی داخل یخچال تا قشنگ مزه دار بشه.